تهلل وجه نبيك يوم هداك الله، وكم أيدت الحق وكم وافقك الله. عز الله بك الإسلام ورضي الله. سلاما يا عمر الفاروق. دقيقا والله العظيم میگه تهلل وجه نبیک یوم هداک الله، وجه پیامبر خوشحال شد روزی که الله سبحانه و تعالی تو رو هدایت کرد عمر. و کم ایدت الحق و کم وافقك الله، و چقدر تو حق گفتی عمر و الله سبحانه و تعالی حرف تو رو تأیید کرد. الله اکبر، الله اکبر، عزت لله. عز الله بك الاسلام و رضی الله. الله تو رو اسلام رو با تو عزت بخشید و رضی الله و از تو راضی شد. سلاما یا عمر بن فاروق. والله این نشید دقیقا اینجا جاش بود که در خصوص عمر بخوانیم رضی الله عنه و ارضاه.